اما از بس وقتی که بابا مجبورم کرد با اون پسر عمه معتادم ازدواج کنم اوزام کلم به هم ریخت. ولی الان شما گفتید که پدر مادرتون رو توی 3 سالگی از دست دادی؟ شما مردا همه تون مثل همین، خدا نکنه یه نقطه ضعف از آدم گیر بیارید. حالا شما های میست اون شوهر دیوونه یتیم بودن رو بزنید تو سرم. من معذرت میخوام، ببخشید، من فقط میخواستم که این بحث از دستمون خارج نشه. من میفرمودید، بفرمید. بله، آشفتگی روانی همسرم از جایی شروع شد. بله، که فهمید دیگه ما بچه دار نمیشه. ببخشید من یه سوالی داشتم، شما برای این مشکلتون به پزشکی مراجعه کردید که درمان کنید؟ درمان؟ درمان چی چیه؟ بچه تو سرش بخوره، کافیه دیگه حالا از یه مرد دوزدم بچه دار بشن. دوز؟ ولی الان شما فرمودید که شوهرتون معتاد خانم؟ وای آقای دکتر، به جای این که یه راه حلی برای درمان همسرم جلوی پام بذاری، هی بدبختی همون جلوی چشم بیاری. من معذرت میخوام، ببخشید که وسط حرفتون بریدم. بله میفرمودید. بله میگفتن آره شوهرم عاشق بچه بود. بله این اواخر کارش به جنون رسیده بود. بله بعضی وقتا فکر میگم ما بچه دار شدیم، باهاشون حرف میزد، اونا رو پارک میبود. خب این یه جور واکنش شایع در برابر کمبودها که به طرق مختلف در افراد بروز پیدا میکنه که با درمانهای سطحی هم قابل حل. کاش همه بدبختی ها این بود، کاش به این سادگی بود. مگه چیز دیگه ای هم هست آقای دکتر؟ خواهش میکنم کمکم کن، امروز این دیوونه من از خونه انداخت بیرون، دختر کوچولومو گروگان گرفت. خانم محترم شما که فرمودید بچه دار نمیشید خانم، یعنی چه؟ وای چقدر من بدبختم، شما یه جوری حرف میزنید انگار ایراد از من بوده، خود گور به گور شدهش حتما مشکل داشته. فکر میکنم این ارثیه، آخه مادرش هم نازا بود. به هر حال کمکی از دست من بر نمیاد، بفرمایید. چی؟ شما روانشناسید؟ حتما یه راهی هست برای اینکه اون توهماتش رو دیگه دست برداره. خانم محترم خواهش میکنم برای گروگانگیری و اونجور چیزها شما باید مراجعه کنید به پلیس. بفرمایید. اگه پیش پلیس برم حتما دخترم رو میکشم. خانم شیرزاد محبت کنید یه لیوان آب با یه قرص آرام بخش. بله بیاری تو اتاق. آقای دکتر. بله. من اصلا اعتقاد به این قرص شیمیایی ندارم، لطفا یه لیوان آب. بله خانم شیرزاد محبت کنید 2 لیوان آب با یه قرص آرام بخش برای من بیارید. کجایی بابا؟ با ما باش اومدیم. راستش به یاد قدیمه افتادم. خب میدونی ما خیلی وقته که اینطوری با هم دیگه یه جا ننشستیم. آره یادش بخیر، خیلی وقته. اون قدیمه خیلی با هم جورتر بودیم. نیما آخه منو تو که کسی رو نداشتیم غیر از هم دیگه. من این کسی جرأت داشت به داداش آقا ناصر بگه بالا چشت ابروه همچی با پشت دست میزدم؟ آره منم اگه یکی پیدا میشد پشت سر تو حرف میزد اصلا امونش نمیدادم. آره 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 آی آی نیما این ناصر شما مثل دیوونه ها بازی میکنه، زد پامو داغون کرد. ناصر باره میگی؟ آره چی میگی؟ نه کن تو همه عصبانی هستی، چند تا نفس عمیق بکش، حالا چشمتو ببند به چیزای خوب فکر کن. آره برای اینکه گیر پرچونه گتو نیفتن کسی جرأت نداشت پشت سر من حرف بزنه. ناصر تو این چند ساله ما خیلی از همدیگه غافل شدیم، بهتره یه مقداری بیشتر برای همدیگه وقت بذاریم. ببینم راستی تو چرا نمیای باشگاه یه سر به ما بزنی؟ من که نمیخوام مزاحمت بشم. همین مزاحمت یعنی چی؟ یکم به فکر حرف مردم باش. نمیگن آقا ناصر باشگاه بدنسازی زده اون وقت هیکل داشتش انقدر زایه است؟ نمیفهمی این کارا برای اعتبار باشگاه بده؟ بس چه خبرت ناصر؟
من کاملا از وضعیت جسمیم راضیم، کاملا. آره عین یه یک میمونی که با دست چپ کشیده باشنش. بابا بیا دوتا دنبل بزن هیکل بیا رو فرم. من نه وقتشو دارم نه پولشو ناصر جون. دست داداش وقتش که ما تا آخر شب هستیم، نگران پولش هم نباش. ما برای دکترهای ساختمون 30% تخفیف قائل شدیم. حالا چون تو داداش منی و اینا، ما از خانم سهرابی خواهش میکنیم که این تخفیف رو برای شما هم لحاظ کنه. بر شما خیلی لطف میکنید، خیلی محبت میکنید. به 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 آقا کسرا هیکلت اومده رو فرم. شاگرد تیم ناصر جون، از دور که داشتم نگاتون میکردم کلی حسرت خوردم. قدر این برادریتون رو بدونید، هیچ چیزی جای کانون گرم خانواده رو نمیگه. بله اینو به بعضی رو بگو که همه چی رو توی پول میبینن. گرفتیم رو آقای کسرا، 100 تا مثل این داشته منو بذاری تو کفه ترازوی عطاری، یه شیشه روغن بادوم نمیده بخوریم رو دلمون باشه. نه ناصر جون این حرف رو نزن. ببین اونو میبینی اونجا نشسته خانومه؟ نه نه این بریش. اون یکی خانومه؟ نه بابا اون مرده. آه موجا گندمیه. آه همینو میخواستم ازت بپرسم، یارو کیه؟ تازگی خیلی اینجا پلاسه. آره کشتیاش هم انگار غرق شده. این آقا مجید پولش پارو بالا میره. این ساختمون بزرگه هست، سر خیامون 12 مال اینه. هم که یه سالون گنده زیرشه. باریکلا آقا جون میده واسه باشگاه بدنسازی. تازه ناصر جون این یه رقم کوچولو از ثروت اینه. خب پس مرضش چیه؟ نیم ساعت بشینی با حرفش قنباد میگیری، افسردگی گرفته دکتر. با من بودین؟ بله متشکرم. ببینم مگه نمیگی پول شب پارو بالا میره؟ دستتو بنداز میزم بدن تو. ناصر جون این بیچاره تو بچگی پدر مادرشو گم کرده، یه پیرزن پیرمرد آوردن بزرگش کردن، از شاگردی این پیرمرد گرفته تا الان اینقدر جون کنده پول رو پول گذاشته، حالا که میخواد کیف پولشو بکنه غم و غصه هوار شده سرش. به حال برای درمان افسردگیش میتونی راهنماییش کنی بیاد پیش من، من هر کاری از دستم بر بیاد براش انجام میدم. ببینم باز یکی بهت گفت دکتر جوگیر شدی صدات عوض شد؟ حالا من هیچی بهت نمیگم. زشته. خب بگو این بابا یعنی هیچ نشونه یک کس و کارش نداره؟ نه بابا هر روزم تو روزنامه آگهی میکنه، بلکه خبری بشه هیچ خبری نیست. واسه همینه که میگم هیچ چیزی جای کانون گرم خانواده رو نمیگیره. بله بله درسته. تو استقلال شخصیتی نداری قعدای من در میاری؟ من کی عدتو در آورم؟ ببین من باید برم مطب. پاشو بریم. تو برو من یه ذره فکرم خرابه، این کمبود محبت خانواده خیلی بد دردیه. کمبود محبت خانواده فکر تو رو خیلی خراب کرده. نه بابا مامان بیشتر هوای من رو دارن دیگه. نه پاشو بریم. پاشو برو من یه ذره حالم جا بیاد، خودم میرم باشگاه. پاشو برو من رفتم. البته باشگاه جدید. خیلی ممنون خانم، خداحافظ. بفرمایید نوبت شما. من عجله ندارم، ایشون برم. ایشون با دکتر افشار کار دارن، بفرمایید. خب منم با دکتر افشار کار دارم. ایوا مگه شما برای متخصص زیبایی وقت نگرفتی؟ خب دکتر افشار روانشناسن. وا منم گفتم روانشناس، شما اشتباه فهمیدی. خداحافظ. بفرمایید. من عجله ندارم، گفتم که آقا شما بفرمایید. بفرمایم. خب عزیزم شما چند سالت هست؟ آقای دکتر اومدم روانمو بهتر بشناسم. من متوجه نمیشم شما مشکل خاصی دارین؟ مشکل خاصی که نه، ولی روانم یه جوریه. چه جوریه؟
روانشناس بکنم شمایی؟ بله، من خدمت شما عرض کنم که معمولا اکثر مردم وقتی مشکل روانی پیدا میکنن مراجعه میکنن به روانپزشکا، در صورتی که ما روانشناسا در بعضی از مواقع میتونیم بیشتر از روانپزشکا کمکشون کنیم، مثلا در آسیب های اجتماعی، یا میتونیم مشاوره بدیم برای مشاورهای خانوادگی یا آسیب های از قبیل عدم اعتماد به نفس، لکنت زبان، خوابگردی و اینها. خب حالا از اینایی که گفتین کدومش به درد من میخوره؟ من به نظرم میرسه که شما چیزی رو دارید از من پنهان میکنید خانم. قول میدین اگه بهتون بگم کمکم کنی؟ بله، این شغل ماست. ببینین آقای دکتر، من بعد فوت شوهر خدا بیامرزم واسه پسرم هم پدری کردم هم مادری، تا بالاخره به سن ازدواج رسید. خب این که خیلی قابل تقدیره. خب الان 10 سال بیشتره من میخوام واسش زن بگیرم، ولی هیچ دختری به دلم نمیشینه. عجب. گفتن نداره آقای دکتر، تو این 10 ساله بیشتر از 100 تا خرج عروسی و جهیزیه و مهریه دادم، ولی آرزو عروسی بچه خودم به دلم مونده. بله. داره پیر میشه آقای دکتر مموشی. مموشی؟ پسرم منوچه رو میگم. آه بله، در نگاه اول برداشت من اینه که مهر و محبت بیش از اندازه شما به پسرتون سد تدافعی شده در مقابل کسی که بعدها ممکنه مهر و محبت و توجه اونو به خودش جلب بکنه و هرچقدر زمان بیشتر بگذره این مسئله حادتر خواهد شد. منم ترسم از همینه دیگه آقای دکتر، میترسم آخر سر خود سر بره زن بگیره. خب شما باید نظرتون رو به پسرتون نزدیکتر کنید. خب منم قصدم اتفاقا همینه. در مورد این آخری هم خیلی به دلم نشسته، اتفاقا بعدم نمیاد نظر شما رو هم در موردش بدونم. من میشناسمش. بله، منشیتون خیلی هم دختر باهوش آرومی به نظر میاد. منشیمون خانم شیرزاد رو میفرمایید؟ بله. اومدم. رد شدم. سلام آقای دکتر. چی بود اسمتون؟ آقای دکتر ببخشید. بله. شما هم مثل که باید روبان ببندید، مطبتون این طرفه. خانم شیرزاد اون که در خروج خانم. پس مطب شما کجاست؟ بله آقای دکتر افشار. دکتر افشار ایشونم. بله آقای دکتر افشار. آقای دکتر. بله بله. داشتین میگفتین؟ بله. در هر حال خیلی ممنون از راهنماییتون، واقعا کمک بزرگی بود. خواهش میکنم. پس نظرتون راجب شیریز مثبت دیگه؟ راستش با ایده های من خیلی فاصله داره. خب شاید من نتونستم خوب منظورم رو منتقل کنم. ببینید در هر حال خیلی ممنون، متشکر از صداقتتون. راستی داشت یادم میرفت، ما یه انجمن کوچیک خیریه داریم. بله. اگر تو دوست و فامیل و آشنا کسی خواست ازدواج بکنه، یا حتی اگر جوونی از نظر مالی احتیاج به کمک داشت. بله. ما رو بهشون معرفی کنین. بله. ممنون میشم. حتما. فعلا با اجازهت. بله. حتما حتما. خدا نگهدارتون. خدا نگهدارتون. بله. به همین راحتی پروندیش؟ یه جیرو میگی به همین راحتی پروندیش؟ انگار کی بود بابا؟ یه خواستگار معمولی بود دیگه. همین یه خواستگار معمولی بود چه نیما جون؟ اون همای سعادت ما بود، قرعه شانس ما بود. بابا چی کار کنم؟ هرچی فکر کردم یه نکته مثبت تو خانم شیرزاد یادم نیومد که بهش بگم. خوبه بعضی وقتا آدم در یه همچین مواردی به جای حافظش از قدرت تخیلش استفاده کنه. به هر حال من نمیتونستم بهش دروغ بگم، این برخلاف اصول اخلاقی منه. اینکه نذاشتی خانم شیرزاد ازدواج بکنه این برخلاف اصول اخلاقیت نیست؟ خب چی کار کنم؟ دفعه بعد حتما از تخیلم بیشتر استفاده میکنم. خوبه. به همین سادگی. میدونی همچین موقعیتی برای خلاص شدن از این بازیای این خانم هر 100 سال یه بار ممکنه پیش بیاد. ناصر تو دیوونه ای؟ آخه این چه کاری بود که تو کردی؟ به تو چه؟ این یه مسئله بین آقا جون و برادر گم شدش. برادری که این همه سال اون بیرون وسط این همه گرگ دنبال برادر گم شدش آقا جون میگه. چرت و پرت داره میگی؟ آقا جون برادر گم شدش کجا بوده؟ بله بله، میاد میبینینش. درست عین یه تروپسیا که وسط نصف کرده باشن، هیچ کس هم شک نمیکنه. آها، بعد به همین سادگی هم قبول کرد که تو برادر زادشی؟ نه. کی گفت به همین سادگی؟ کی گفت به همین سادگی؟ بزن با پشت دست. کی گفت به همین سادگی؟ تا وقتی که وصیت‌نامه آقا بزرگ و عکس خودش آقا جون رو با هم ندیده بود که باورش نشده بود. وصیت‌نامه آقا بزرگ؟ بله مامان جان، الان میارم ببین. آقا جون اینم باز نقشه شو. مادر جون خواهش میکنه باور نکنید، این یه نقشه تو سرشه. ببین این وصیت‌نامه آقا بزرگه، دست نزن خوش نشده هنوز.
تو این وصیت‌نامه قشنگ آقا بزرگ مشخص کرده چند سال پیش کجا کی یکی از بچه‌هاش گم شده، یکی از پسراش، که تاریخ و مشخصاتش با عمو مجید میخونه. بیا مامان جان، اینم عکس آقا جون عمو مجید تو بچگی، مو نمیزنن. واف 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 واف، ببین مرد از همون بچگی اخمو بودی. چی داری میگی مادر جون؟ چی مادر؟ آقا جون، بابا اینا معلومه تابلوی که جلیه. من نمیفهمم آقا جون، یعنی بابا بزرگ ما اون موقع رو پوست آهو برداشت وصیت نامه شو نوشته؟ مگه حتی قجر ناصر خجالت بکشه؟ دستو بنداز، درست صحبت کن. تو چه این فهمی آثار باستانی چیه؟ اولا اون موقع که اصلا کاغذ نبوده بوده آقا جون. بعدش هم دوباره من برای چی خجالت بکشم؟ برای چی خجالت بکشم؟ من میخوام به این آدم کمک کنم. بابا جان من نمیتونم ناراحتی دیگرونو ببینم. اصلا نمیدونیم وقتی من دیدم یه گوشه اینجوری کچ کرده قم برعکس زده چه حال منقلبی به هم دست داد. من گفتم آقا جون حتما خوشحال میشه تو این امر خیر انسان دوستانه به من کمک کنه. آخه من هیچ وقت هم چه غلطی نمیکنم. آقا جون میخوای منو ضایع کنی؟ من رفتم باش حرف زدم، مطمئنم اگه ببینیش راضی میشی. تو خیلی بد غلطی کردی، همچی دروغی بزرگی سر هم کردی یا گفتی مجه چشیه؟ آقا جون چرا قاطی میکنی؟ من فکر همه جاشه کردم، یه سری مدارک و آزمایشات میخواد که اونا رو من ردیف میکنم، بقیهش دیگه رضایت شما. آقا جون گوره حرفای ناصر رو نخوریدا. آقا جون اون اگه بفهمه میدونی چقدر زشت میشه؟ بابا میره از دستتون شکایت میکنه. وای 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 وای، خدا مرگم بده. ناصر جان من میدونم که تو نیتت خوبه، اما مادر بیا از این کار خیر بگذر. مامان جان این داره حرف مف میزنه، چه شکایتی؟ اصلا نمیدونین وقتی من رفتم پیشش بهش گفتم که من پسر برادر گم شدتم چه حالی بهش دست داد؟ ما داریم کانون گرم خانواده رو به یه نفر هدیه میکنیم. بابا این ته انسانیت، ته معرفته. ناصر جان دست بنداز صحبت کن. آقا جون من دارم بهشون میگم که این انسانیت و معرفت رو میتونست بذاره یه نفر دیگه انجام بده. باشه من نمیدونم تو این پیری آقا جون میخوای یه نفر نونخور دیگه برداری بیاری اینجا که چی بشه؟ نونخور؟ اونم تو این گرونی آقا جون. نه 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 ناصر، اگه اینطوری اسم اصلا نمیخوام برادر داشته باشم. نمیخوام. همون شد و رفت. منم اصلا از اول دلم راضی نبود. مامان جان شما که منو بهتر میشناسی، من اصلا اهل مادیات نیستم، این صحبتهای مادی هم خوشم نمیاد، ولی حالا که حرفش افتاد دیگه مجبورم بگم. این عمو مجید ما پولش از پارو بالا میره، خیلی پول داره. ولی خیلی خوب باشه، حالا که شما اینجوری دوست دارین من میرم خودم رو ضایع میکنم، میگم دروغ گفتم، میدونم دلشم میشکنه. بله آقا جون، ولی باید بفهمه ناصر اهل این کارا نیست. صبر کن ببینم، گفتی پول داره؟ بله آقا جون. بشین بابا بشین. خوانده داشت تو تموم این سالها در به در دنبالت میگشتم، فکر و ذهن و عقل و هوش هم همش متوجه شما قربونت برم داداش. مخلصه دا بذار ما چت نمیشه، بذار ما چت کنم. قربونت برم خوانده داشت، هیچ وقت فکر نمیچردم بالاخره بتونم یه روزی پیدات بکنم. برم همینطور بذار نگاهت کنم. ماشاءالله ماشاءالله به خوده. فقط وقتی نگاهت میکنم ها، درست مثل این که تو آینه دارم نگاه میکنم خودم رو میبینم. بیشی خوش اومدی. بفرما سب بفرما صفحه آور قدمت رو چشم هنگ داشتی، خیلی خوشحال هم کردی. خونه خودته. دلم روشن بود که بالاخره یک روزی گمگشتت رو پیدا میکنی. اینقدر از شما تعریف کرد، اینقدر به یاد شما بود که من نمیدونم اصلا چی بگم الان بشه. مادر من هنوز که چیزی مشخص نشده. چطور مشخص نشده؟ این روز روشنه، نگاهشون کن کنار هم نشستن، چشماشون، خنده هاشون، این کشیدگی دماغشون رو مو نمیزنه. همینطوری رو هوا دیگه، الکی دیگه. بابا جون اینطوری نمیشه، باید یه تحقیقی کرد، یه آزمایشی کرد. فرمایش شما درست همو جان، اما لاقل لذت داشتن خانواده رو امشب از من نگه. آخه اینجا نیما وسطی حرفی عمود نپرا، حق نداری با عمود یکی بدا بکنی، ولی تیچه بزرگت گوشده. عمو جون این کلن زده حاله، ولش کن. از فردا میریم باشگاه، دوتا دنبل میزنیم، ماشاءالله این بدن رو بیاد، حال کنیم. خاندادم عمو جان، خاندادم. راست میگن که گفتن جدایی تا نیفتد دوست قدر دوست.
شیدانه قربونت برم. تو مشکلت چیه نیما جون؟ اینجوری که تو تعریف کردی الان همه خوشحالن. یه آدم تنها خانواده دار شده، پدر جناب عالی برادر دار شده، تو هم که این وسط یه عمو گیرت اومده، دیگه چته؟ تو بچه نیستی هومن، معلوم نیست ناصر چه نقشه ای تو کلشه. تو مشکلت اینه که همیشه به کارهای ناصر با تردید نگاه کردی. به نظر من که ناصر خیلی هم بچه خوبیه، زرنگه، گله، با معرفته. بس نمیخوای کمک کنی دیگه. گفتن یه دروغ مصلحتی به خواستگار خانم شیرزاد برخلاف اصول اخلاقی و انسانی جناب عالیه. به هم زدن یه خانواده خوشبختم که تازه همدیگه رو پیدا کردن برخلاف اصول اخلاقی بنده و انسانی بنده است. تو هنوز قضیه خواستگاری شیرزاد فراموش نکردی؟ نه خیر. تا زمانی که این خانوم یه خواستگار جدید یا یه شغل جدید پیدا نکنه این پرونده همیشه بازه. پرتغال خوب ناصر جون، تعریف کن ببینم بابا چیکار کردی؟ آقا جون تو این چند روزه زمین و زمان رو زیر و رو کردم. چی؟ اول رفتم محله قدیمیمون استشاد محلی جمع کردم. بعد از چند جا استعلام گرفتم، از همه مهمتر جواب آزمایش خونم گرفتم. باریکلا بابا، باریکلا. قربون این پسر با جور بزن برم من قربونت برم مامان جون. خب ناصر جون بالاخره چی شد؟ مولا درزش نمیره امون جون. آفر اینش اجازه بده. این استشهاد محلی بله درسته. این جواب استعلام ها بفر. ناصر جون جانم این که مهر نداره. نداره؟ آره نگاه کن. حتما یادشون رفت. اشکال نداره. اینمش. اینم جواب آزمایش خون. همه چی درسته. الهی قربونی جواب آزمایش خونت برم داداش. خدا نکنه. من اصلا نمیتونم این صحنه رو ببینم. بله واقعا صحنه خیلی تاثیرگذاریه. آقا جون خوابتون رو واسه عمو جون تعریف کردین؟ خوابم ها. آره راستی خان داداش یادم رفت برات بگم. یه شب مرحوم آقا مومد به خوابی من خوش به حاله. آره به من گفت که تو باید خیلی حواست جمعی داداشید باشه را. گفتم چرا آقا جون؟ گفت برای اینکه این حلقه گم شده خاندان افشاره. میخواستی بهش سلام برسونی؟ آره سلامتو بهش رسونم. و گفت که من تو بچه جیاش خیلی به این ظلم کردم، تو باید جبران کنی. بعد به من گفت که حواست میخواستی بهش بگی که من خیلی دوستش دارم. آره بهش گفتم که خیلی دوستش میری. اون به من گفت که میخواستی آره بگی که یه کاری کنه که تو خواب منم بیاد. آره بهش گفتم که حتما به خواب داداشم. میخواستی بهش بگی که من دوتا برادرزاده دارم مثل گل. آره بهش گفتم دوتا برادرزاده دارم. میخواستی بهش بگی که زنده‌اش خیلی خوبه. حسابانه شد گفت چرا انقدر وسط حرف من میپری؟ حرف نزن. خب میخواستی بگی چشم. آره بهش گفتم چشم. اون به من گفت که شما دو تا هر چی داریم مال هم جنس هیچ فرقی نمیکنی. گفتم آخه آقا جون این چه حرفی است میزنی؟ من که هر چی دارم از جون و دل مال داداشیمه. قربون معرفتت داداش. خواهش میکنم. منم هر چی دارم متعلق به شما هست. آره اون وقت آقا خدا بیامرزم گفت که حرف بادی هواست، اجراس میکنی حرفات نمیارین رو کاغذ. آره خب میخواستی بهش بگی که من و برادرم این حرفا رو اصلا با هم نداری. اما دیگه وقت نشد. از خواب پریدم. اما وقتا که از دست ندادم که بلافاصله رفتم قلم و کاغذ برداشتم، هر چی داشتم از مال دنیا نصف بیشترشه به نامی شما کردم. ببینم کجا گذاشتم. آره اینجا چیزه. ببین امضاشم کردم. ببینی امضاشم فری ولد مرحوم مغفور عباس. آقا جون شما چیکار کردی؟ فضول نکن. تو حق نداری رو حرف آقا بزرگ حرف بزنی. زیادی حرف بزنی تیکه بزرگ در گوشه. من تا زندم اختیار اموالم دست خودمه. به هیچ چیز حق نمیدم دخالت بکنه. یعنی چه؟ من داداشم فرق نمیکنیم چه؟ آقا جون ناس نمیدونی داداش این کار چقدر برای من ارزش داشت. خواهش میکنم حتما جبران. ولی شما نداره که. مبارکت باشه آقا مجید. قربون محبت شما زنده داش. میگم ها خان داداش میخواین این پهلو من باشه یه وقت برای شما خطر نداشته باشه. فرقی نمیکنه. فرقی نمیکنه شما و عمو نمیکنه. انگار پیش شما. ولی شما عمو جون عمو جون عمو جون جانم ناصر چرا شما تنها زندگی میکنه؟ بیا پیش ما با ما باش. چه اشکالی داره؟ بله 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 راستش دوست ندارم مزاحمت ایجاد کنه. مزاحمه
این حرف ها کنو بسخان داده شما زحمت نیستی، شما رحمتی. قربون شما. اتفاقا ای تشریف بیار اینجا و پرلما و من هم از تنهایی در میان. چه فرق میکنه اینجا هم خونه خودتونه؟ این از محبت شماست. خواهشون ولی اجازه بدید که من یکی دو روزی فکر کنم، چون هنوز از خوشحالی انقدر گیجم که نمیتونم فکر کنم. دوست دارم همه توی خوشحالی من شریک باشه. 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 اصلا میخوام یه پول قلمبه به یه خیریه کمک به خیریه. خانداداش یه وقت از این ریخت و پاشا نکنید. اتفاقا چند روز پیش یه نفر اومد مطب و این کارتو به من داد و گفت که اگر کسی دلش میخواد به خیریه به جای کمک کنه میتونه با اینجا تماس بگیره. چه بهتر از این. نیما جون دست درد نکنه. از قدیم گفتن وسیله کار خیر همیشه جور میشه. بله همینطوره. بله. من برمیگردم. نه نه نه. چه بزنم تشکر دارم. نه. ها خب من جاشو من نمیتونم برم. تشکر ببرین. بله. آقا جون قربونت برم من این چه من نمیخوام فضولی بکنم ولی این چه کاری شما کردی؟ و ورداشت نصف اموالش کردی به اسم یکی دیگه؟ یعنی چی؟ بچه یا یعنی من اینقدر سادم که نصف بیشتری اموالم به نام یکی دیگه بزنم؟ یعنی چی من نمیفهمم؟ کور خونده بابا جون هم نوشته جعلی بود هم امضا جعلی بود. تو حالا مونده تا بابا تو بشناسی بچه؟ برحال خیلی خوشحال شدم که دوباره تشریف آوردید. راستشو بخواید من میخواستم یه توضیح راجع به خانم شیرزاد خدمتون عرض کنم. و توضیحات اون دفعتون کاملا کافی بود. موضوعشون منتفیه. من فکر میکنم که من خیلی خوب منظورم رو منتقل نکردم. برحال آقای دکتر من در اون مورد نیومدم خدمتون. آقای دکتر من موشم دو روز افسرده شده، حتی صبح من برش لقمه میگیرم اصلا لب بهش نمیزنه. بله آقا منو چرا میفرمایید؟ مشکلشون چیه؟ میگه من دارم پیر میشم، این سختگیری تو هم نمیذاره من زن بگیرم. نظر خودتون چیه؟ راستش من سختگیر نیستم، یکم محتاطم. آخه این جوانای این دور زمونه فکر میکنن که زن گرفتن به همین آسونیه، ندیده و نشناخته میخوام برن زن بگیرم. در این مورد حق کاملا با شماست. اجازه بدین خودش بیاد این حرفا رو جلو خودش بزنین که یه وقت فکر نکنه من از خودم حرف در میارم. ماموش جان مادر بیا تو. مگه اینجا تشریف دارن؟ بله صبح با اصرار خودش منو آورد اینجا مون تا روش نشد بیاد. پس اجازه بفرمایید من به خانم شیرزاد بگم که راهنماییشون کنن تشریف بیارن داخل. خانم شیرزاد محبت کنید به ماموش به پسر خانم رحیم دوست بگید که تشریف بیارن داخل مطب. مشکرم. الان تشریف میاره. سلام عزیزم. بفرمایید بشید. صدات کردم که بیای ببینی آقای دکتر حق رو به من میدن. راست میگه آقای دکتر. راستش رو بخواید مقوله ازدواج مقوله خیلی مهمیه و باید درش خیلی احتیاط کرد. همه ی حرف من همینه. آقا منوچهر یکم احتیاط بله، اما مادر من برای هر مورد حداقل یک سال تحقیق میکنه، انقدر میره و میاد تا بالاخره یه ایرادی از طرف پیدا کنه. خیلی بیچشم روی منوچهر. دروغ میگه آقای دکتر. دروغ میگم؟ ما رو هر کی دست گذاشتیم کار و زندگیشو ول کرد و چسبید به تحقیقات. از مسئول مرکز انتقال خون خوشم اومد، انقدر به هوای دختره رفت خون داد تا دور از جونش داشت دست میرفت. خون برای سلامتی خیلی هم تازه اونم هیچی. آیه خانم کوهنورد خوشم اومد، انقدر چسبید به دختره که تو صعود زمستونی به شیرکو داشت یخ میزد. هیچ وقت اون موقع سال تو دیواره جنوبی طوفان نمیشه، غافلگیر شدی. اگه راست میگی پارسا برای چی بینی تو عمل کردی؟ انحراف داشت یا انقدر به هوای دیدن منشیه خورخور کردن تنگی نفس تو خواب بهونه کردی که آخرش مجبور شدی عمل کنی. چی کار کنم؟ پدر که بالای سرت نیست، تمام مسئولیتاتم رو دوش منه. بفهم آقای دکتر تو هم حرفی زنی میزنه زیر گریه. ببخشید مادر جان. اجازه بفرمایید آقا منوچهر. خانم رحیم دوست خواهش میکنم اجازه. آقا من چون شما چند لحظه بیرون تشریف داشته باشید من راجع به این قضیه مفصل با مادر صحبت کنم. چی شده خانه داشت؟ هیچی، دارم نگاهت میکنم، کیف میکنم نگاهت میکنم. قربونت برم. هرچی نگاهت میکنم اما سیر نمیشه. خدا بیامرزد مرحوم پدرمون. خدا رحمتش کنه. درست مثل این که الان زنده شده
آتر رو تازه اومده جلو ما نشسته. خدا بیام. آره آقا جون واقعا خدا رحمتش کنه، منم عجیب به عمو جون انس گرفتم، عجیبا. آره واقعا منم از وقتی که شما رو پیدا کردم زندگیم واقعا این رون رو شده، اعتماد به نفسم رفته بالا. تو خوب دیگه شبا کابوس نمیبینم. خیلی خوبه، اصلا انگار تازه متولد شدم. خواهش. منم جونم به جونی شما بسته شده. فدات شد. اگه یه روز نبینم ادا نصف العمر میشم خواندم. اما نگرانم هستم. میگم نکنه خدایی نکرده، خدایی نکرده اون تیک کاغذ که من به شما بدادم باعث بشه که یه وقت قاتل جونت بشه. خانده داش شما نمیترسی تنها زندگی میکنی؟ آره آقا جون راست میگه. اما جون منم همش نگرانم، اصلا من نمیفهمم شما برای چی تنهایی زندگی میکنی، خیلی خطرناکه. اصلا همون جون من میگم شما هر چی چیزه با ارزش دارین، پول، طلا، سکه، تراور، بیارین بذارین اینجا امانت، من خودم ازش مراقبت میکنم. بله بله ناصر جان، شما نمیخواد نگران عمو باشی، عمو طالع از خودش مراقبت کرده، از این به بعدم میتونه از پس خودش بر بیاد. به تو چه؟ نه به تو چه؟ چهار تا بزرگتر دارن حرف میزنن، تو چی میگی این وسط؟ میگه چرا دخالت میکنی؟ بابا دعوا نکنین دیگه ناصر جان. نه من فقط میخوام بگم تو اجازه باشی وقتی عمو داره حرف میزنه را وسطی حرفی هم بود نپه، تربیت داشته باید. خانده داشت ببخشید. شما بفرمایید. نیما جان حق با ناصر جونه، اتفاقا من امشب برای همین مسئله اومدم اینجا. خب کاری کردی خانده؟ بفرمایید بفرمایید، ما سراپا گوشیم. بفرمایید. اصلا نمیدونم از کجا شروع کنم. بگو عمو جان. از اول بگو. دستم از خجالت عرق کرده. خجالت نکش خانده داشت. خیلی سخته. آخه خیلی سخت دادم جلو برادر بزرگترش بخواد از این حرفا بزن. بابا عمو جون ما که خودی هستیم، بگو راحت باش. آخه روم نمیشه. ای بابا عمو جان شما میتونید چشماتون رو ببندید و اساساً روی موضوعی که میخواید مطرح بکنید تمرکز کافی داشته باشید. بله بله راست میگی. خوب فکریه. چشم ببندید. ببندید. دیگه کردن داره منو خیلی اذیت میکنه. بله واسه همینم از که سالها بدون داشتن پشتیبان و تکیه‌گاه هرگز جرأت نکردم خواستگاری کسی برم. عجب. البته نمیخواستم این موضوع رو اصلا مطرح کنم، روم نمیشد، ولی حالا که میبینم شما اینقدر نگران تنهایی من هستید دیگه دل رو زدم به دریا. آبیلا چی شد خانده داشت؟ قرمونت برام عجب و زیبتی چی شد؟ دلم به حالت میسوزه خانده داشت، چقدر سختی کشیده، چقدر ناراحتی تحمل کرده. عمو جان ببینم حالا شما کسی رو مد نظر دارین ندارین چجوری هست؟ حقیقتش از شما چه بهنون؟ چرا همه چون؟ دارم. داری؟ آه. حالا باید به من چرا زودتر نگفتی تا یه فرچی برات بکنی؟ آخه خانده داشت منم خودم تازه دیدمش. تازه دیدی؟ آره جای شکرش باقیه تازه دیدن. عمو جان اصلا نگران نباش، ما هر کاری از دستمون بر بیاد برات انجام. بله بله قربونت برم ناسش. بوده بیداد آقا جون، هر کاری از دستمون بر بیاد باید انجام بدیم که این وصلت سر نگیره. آقا تو مریضی ناصر، از یه طرف قصه تنهاییشو میخوره، از یه طرف دیگه نمیخواد زن. کی گفته بیا اینجا؟ یعنی چی؟ کی گفته بیا اینجا؟ تو حالیت نیست. زن گرفتن عمو جون یعنی اضافه شدن یه شریک. شریک چی؟ چی میگه بابا؟ این چی میگه؟ شریک محبت. ما تازه عمو جون رو پیدا کردیم، اگه یه آدم جدید بیاد تو زندگیش خب محبتش نسبت به ما کم میشه. معنی حرف سرم نمیشه. اگه قدی ارزن از محبت عمود نسبت به من کم بشه دا ناصر، من خودم یه گول حرومی نیما میکنم. آقا جون من؟ بله به من چه؟ شما نگران نباش آقا جون، من خودم همه کارا رو راست و ریس میکنم. خانم شیرزاد محبت کنید بیمار بعدی رو راهنمایی کنید داخل. بفرمایید. سلام نیما جان. سلام. به بفرمایید. خسته نباشم. خوش آمدید. بفرمایید. خواهش می‌کنم. بفرمایید. خب چه عجب از این طرفا. نیما جان ببخشید که تو محل کارت مزاحمت شدم. نه خواهش می‌کنم. خواهش من در خدمت. راستش اومدم راجع به قضیه دیشب با حرف بزنم. قضیه ازدواج. خب بعد چه کمکی از دست من برمیاد؟
ببینیم آجون، برای من مهم نیست که تو شیرینی و زرنگی ناصر رو نداری یا مهربونی و صداقت پدرت رو نداری. برای من مهمه که تو برادرزاده من هستی و به علاقه دارم، همین. بر شما محبت دارید. نیما جان، من تو این قضیه به کمک تو خیلی احتیاج دارم. شما مطمئن باش من هر کمکی از دستم بر بیاد هیچ کس و هیچ چیز نمیتونه جلوشو بگیره. من در خدمتتون. جدا؟ بله. حتی حسادت تو نسبت به ناصر تاثیر نمیذاره؟ اینا رو ناصر بهتون گفته نه؟ نه بابا، اینا استنباط شخصی خود منه. البته ناصر همیشه از این حرفا میزنه. نه نیما جان، البته به حق میدم و بعد از دو تا ازدواج ناموفق خب حق داری که نسبت به همه بدبین باشی، ولی یه نصیحتی بهت میکنم عمو جان. جانم. اجازه نده که این اخلاق و روحیات تو روابط اجتماعی تاثیر بذاره عمو جان. بله خیلی ممنون راهنماییتون. حالا اینا رو بگذاریم عمو جان، چه کمکی از دست من برمیاد؟ خب یادته که اون روز یه کارت به من دادی؟ کارت؟ آره دیگه، اون کارت مؤسسه خیریه. کارت خانم رحیم دوست. آره یکی از بیمارای من هستم. بله خب بهتره که بگی مراجعه کننده. بله خب آره دیگه. بله. خب بالاخره قرار زن من بشه دیگه. واقعا؟ عمو تو چطوری پیداش کرد؟ فردای همون شب رفتم مؤسسه خیریهش، البته برای کمک. خب به نظرم زن محترم و متشخصی اومد. از وقتی که همسرش فوت شده کاملا رو پای خودش وایساده. در واقع میتونم بگم که زن موفق و مستقلیه. یعنی عمو شما شما میخواییم بری خواستگاریش؟ آره چرا که نه. از اون موقع به بعد دیگه به هیچ چیز دیگه نتونستم فکر کنم. در واقع انگار که نیمه گمشدهمو پیدا کردم. خیلی خوب سعی کنم اونجون. اینطوری که نمیشه. آخه با یه بار دیدن که آدمو نمیشه شناخت. چرا؟ من این موها رو تو آسیاب سفید نکردم عمو جان. من آدمو که ببینم میتونم بفهمم که چی فکر میکنه و چی میخواد. بله. حالا اگه تو خیلی اصرار داری برای آشنایی بیشتر، خب باشه. لطفاً زحمتش خودت بکش. بله چشم. بله. تو نمیخوای چیزی بگی نه؟ من شدم حلال مسائل تو. یه خونه از مغزت استفاده کن. کمک این وسط گیر افتادم. یکی دیگه داره زن میگیره، تو چرا حرص میخوری؟ بابا جون، از یه طرف این مرده به من رو انداخته، از طرف دیگه آقا جون و ناصر به من فشار میارن که مباد این وسط سر بگیره. تو الان نگران چی هستی؟ تو مثل که اصلا به حرف من گوش نمیدی یا نه؟ چرا عزیز من، دارم گوش میدم، نمیفهمم نگران چی. چرا متوجه نیستی؟ اگه این وسط سر بگیره آقا جون و ناصر پوست از سر من میکنن. نکته همینجاست، تو چرا انقدر مطمئنی که حتما این وسط سر میگیره؟ یعنی چی؟ مگه نگفتی عموی شما از اون خانومی خوشش اومده که اومده خواستگاری شیرزاد؟ تو باز داری قضیه خواستگاری شیرزاد رو پیش میکشی؟ عزیز من، این وصلت سر نمیگیره. موقعی که این خانوم توی 10 سال نتونسته برای پسری زن انتخاب بکنه، چجوری به این سرعت میتونه به عموی شما جواب مثبت بده؟ آخه میدونی من یه تمریناتی به این خانوم تجویز کردم که مطمئنم که اومن، یعنی اتفاقی نمیفته؟ معلومه که نه. تو تنها کاری که میتونی بکنی اینه که یه موقعیتی فراهم بکنی که عموی شما همه حرفاشو به این خانوم بزنه. اینجوری از وجدان دیگه نداری؟ بعدش هم تا این خانوم بخواد تصمیم بگیره جواب بده، به احتمال خیلی زیاد همه اون به مرگ طبیعی مردیم رفتیم. آره؟ بله. مشکل خاصی من تو این قضیه نمیبینم آقای دکتر. یعنی چی؟ یعنی احتیاج ندارید که یکم بیشتر فکر کنید؟ راستش ایشون آدم معقول و پخته‌ای به نظر میان و دست خیرم که دارن، از همه مهمتر با آدم صادق و متشخصی مثل شما نسبت هم دارن. نظر لطف شماست. اتفاقا نیما جون مسبب این عمل خیر شدن. نه بی خود پای منو وسط نکشید. چرا؟ نه من ببینید، منظورم اینه که اگه لازم باشه من به نظرم میرسه شما یکم بیشتر فکر کنید که فرد پسورده یه موقعی مشکلی پیش نیاد. به خاطر خودتون دارم میگم. راستش من که مدیون آموزش‌ها و تمرین‌های شما هستم آقا مجید. باور کنی من یه آدم خیلی سختگیری بودم، ولی از وقتی که ایشون با من صحبت کردن دارم سعی میکنم یواش یواش نسبت به همه خوشبین‌تر باشم. آفرین، به تبریک میگم نیما جون. اگه بابات بفهمه واقعا به افتخار. نه بابا نباید بفهمه. برای چی؟
نه من چیزه، منظورم اینه که ببینید شما نباید یه دفعه به بابا بگید، باید یواش یواش بهش بگید، چون ممکنه یهو شوکه شه. آخه چه مهربون. خیلی مهربون. پس از نظر شما مشکلی نیست خانم ها؟ ببینید من خدمت شما عرض کنم که ایشون نمیتونن یه روز جواب شما رو بدن، احتیاج به چند روز فکر کردن دارن، درسته؟ به قول خودتون آقای دکتر، به هر چی که آدم به دریچه مثبتش نگاه کنه به نتایج مثبتی هم میرسه، اینطور نیست؟ پس میشه رو حرف شما حساب کرد ها؟ البته نظر ماموش هم باید بپرسم، چون میترسم تو روحیش اثر منفی بذاره. ماموش؟ بله ماموش پسرشون هستن آقا منوچهر، باید سر فرصت راجع به این قضیه با ایشون هم صحبت کنیم. بله. البته اینجاست ماموش جان. بیا مادر. سلام. بفرمایید. خیلی خوش آمدید. ماموش ایشون بله هستن. بله. عمو جون همین الان میتونه ببین پیشنهادتو پس بگیری یا نمیدونم. هر جور که صلاح شما باشه. ماموشون تو دیگه باید به فکر زندگی خودت باشی، من دارم تنها میشم، برای همین اگه مشکلی نباشه تصمیم گرفتم به پیشنهاد ازدواج ایشون جواب مثبت بدم. ایشون؟ من بی تاثیرم. آروم باش. ازدواج داده؟ بله. نظرم خیر داشتم. آروم باش، طوری نشد. کاری نکردم. قول میدی با من مهربون باشی؟ آره قربونت برم. کارا داشت خوب پیش میرفت. این عمو مجیدم چقدر زود عروسی کرد. واقعا الان من چند وقته میخوام عروسی کنم نمیشه. حالا خوبه تو این چند ساله اعتماد به نفسش از دست داده بوده، وگرنه تا حالا 20 تا زن گرفته بود. آره آب نمیدید و الا شناگری خیلی قابلیه. ناسه حالا چطور میشه ها؟ نگران نباش آقا جون، خودم همه چی رو راستوریس میکنم. چطوری راستوریس میکنم؟ راستوریس میکنم دیگه. آخه چطوری؟ ای بابا همش تقصیر این نیمای خودشیرینه. اگه اون کارت ویزیت لعنتی رو نداده بود به عمو جون، الان اون بدبخت داشت زندگیشو میکرد، ما هم تنها اعضای خانواده‌اش بودیم. خب نگران نیما نباش، برای نیما دارم. وقتی اجاره خونهشو دو برابر کردم اون وقت میفهمید خودشیرینی یعنی چی. راستی حالا نیما کجا رفته؟ مامانو نازنینو برده خونه عمو جون واسه پاتختی. بهش گفتم داری برمیگردی عمورم ورد و بیار. اومد. بفرمید. دست شما درد نکنه. آقا جون بفرمید. دست شما درد نکنه. خواهش میکنم. دست درد نکنه بابا. ناصر جون بفرم. خب خانده داشت. دیگه به سلامتی سر و سامون گرفتی ها؟ همش به دلگرمی وجود شماست. البته نیما جونم تو این قضیه خیلی زحمت کشه. بله بله دستش درد. آقا نیما تازه یا خیلی زحمت میکشن. بله ضمناً یه خبر خوبم برای شما دارم که یه جوری جبران محبت‌های شما هم بشه. بهترین خبری خوش بر ما این است که شما سر و سامون گرفتیم. وقتی شما خوشحال باشی ما هم خوشحالیم. آقا جون این احساسات بازی ها رو بزنین کنار ببینیم خبر خوش عمو جون چیه. بفرمایید عمو جون. بفرمایید خوانده داش. میدونید من هیچ وقت تو زندگیم طعم واقعی محبت رو نچشیدم. بله همه کسایی که دور و برم بودن همش واسه پول بوده. بله این بود که وقتی اون روز که شما بدون هیچ چش داشتی نصف اموالتون رو به نام من کردین و من از خوشحالی داشتم بال در می آوردم. اختیار این خانده را خواهش میکنم. اون چه یه وظیفه بود چه؟ اصلا باورم نمیشه کسی که نه تنها چش داشتی به مال من نداره، بلکه میاد اموالش رو نصفش رو به نام من میکنه. نیما جونم که محوش با من آشنا کرد واقعا زندگی من از این رو به اون رو. بله ما به وقتش از خجالت محبت نیما جون در میای. من کاری نکردم. چرا اختیار داریم؟ شما تازه یا خیلی زحمت بکشیم. ببین داداش شما با این کار ثابت کردی که چش داشتی به مال اموال من نداری. نه خیر مال اموال دنیا قابل نداره. محفش هم که تمام زندگیشو وقف کارهای خیر کرده. وقف کارهای خیر کرده؟ آره. عجب. منم خواستم که هر دو طرف رو خوشحال کنم. اینه که همه اموالم رو صرف کارهای خیر کرد. همه اموالتون رو؟ در اصل با این کارم هم محوش خوشحال میشه و همین که شما میفهمید که منم مثل شما دل دریایی دارم و دل بزرگ. چی شد خانده داش؟ چرا گریه میکنی؟ چیزی نیست، گریه شوقه. ما شما گفتین که
همه هم والدونو صرف خیریه کردی؟ نه همش که نه، به اندازه ای که بتونم زندگی جدیدمو باش اداره کنم نگه داشتم. یختش نگه داشتم. در زم داداشه پیش دادم برای شما داشتم. بگو خانده داشت، بگو. ببین داداش، تو این چند روزه که من انبارمو بخشیدم و انگاری دریچه تازه توی قلبم باز شده. دریچه؟ اصلا احساس سبکی میکنم. این بود که دیدم حالا که شما دلبستگی به مال دنیا نداری، یه دریچه تازه تو قلب شما باز کنم. گفتم اگه موافق باشی با هم بریم محضر تا قانونن با دست خودت ارث آقا جونو انتقال بدیم برای کارهای خیر. ها چطوره؟ ارثی آقا جونو انتقال بدم برای کار خیر؟ آره آره، خیلی کار خوبیه. بله. سر چی کار داری میکنی؟ کارتی ویزیت نشونی مردم بیاره؟ آسر آقا مراسم معارفه تو محلت میداری؟ آقا من نیتم خیر بوده، باور کنی خیره میدونم. ناسه جونم آقا جون، ببین از موقعی چه این خانم اومده است تا حالا چقدر هزینه برداشته؟ ریز هزینه هاشو نوشته. آقا جون خالیه دیگه. نه خیر، دوتا گوله بیشتر نداره. آقا جون تو نه آقا جون، هزینه مدرک و آزمایش خون به اضافه هزینه خورد و خوراک و کادوی عروسی به اضافه علل خصوص حق و زحمه من و بازی زیبای زیرپوستی شما جمع میکنه 2,500,000 تومان. بچپون تو حلقش. نیما، تا فردا عصر وقت داری 2,500,000 تومان نقد بیاری بده من و الا پوستت کنده. همون چه دارم.